سلام. خوبی؟ خوبی قاسم پور؟ سلامت. خوش اومدین. مرتضی و سیمون که بنده خدا کار کردم ده این نداشت جاناش من یه خود سخت اون بیت آوردم شد این مدار دباس آوردم با یه نیکسان سلام. من تو زنجه خیلی ناراحت رو بیام مادرم از یه سیکی نمانده بزرگ این چند روز اصلا اذیت کردناش شدید شد. منم بهشون گفتم باش صحبت کنه نه یه پول چه داره پولی نداره بومه هوا خوبه نه سراب ره من دوست ندارم کنه این قدر من اذیت کنه من میخوام تو خاطر مذکری بی نه رجع ایتالیا بی همزه و تیگم خانه تراترم شاق بی مادر دیگه من نمیخوام میروسی بحث مادر تو فقط من هر کاری کنم سی مادر تو بازم قبول نداره مادر تو میره بیمار و بیم من یعنی اقدر ترسیرم چه خانم پراتر کم تا زنزه سرکم زنم اقدر ایتالیا من ناراحت و بیرم سیش چیزی گفتم خدا اینه چه در جای ایتالیا بویه سلام برادره خواهرت این ایاین من این دونه مقصر دونه میگه خب الان یه روزی مادر تو من آقا مو شیطونه یا متزد لانه میه باید زمینی رو هرچی ایتوری اصلانی میکنه حرف میزنه خطا یا باش صحبت کنم اونم حرف ایستم من کشتمش من دست مردم من نیخوام که ایری وسطی ما نابورو بود این همه هزینه کردم من سایت دارم بیا یک کار کن هزینه کار کنم من نه هزینه چیتی خوام نه پشتخاله تی خوام هیچی وقت میخوام چی بیشی که میر شد تاله های وقتی کن میرم حلال زونم آزاد می ایخوام فقط زون کنم آزاد کنم بالا سر درخته می ایخوام میره برم میخواستم تا خود بیای وقت بگم تصمیم بجرم سی زندگی میخوام برم من نیتام باستم خونه ده زندگی تا ماله هر کاری که میده ازم بدش اصلا شما جه اول خرجش که من ناده فهمید مسائل چی کار کنم و اصلا پیل نارم خرجش کنم به کانه داخل چی نستم من نیخوام من نیخوام تو خرجی دور بگم نیخوام مادر بزرگ روز داستانه مثل میگه خرجی دور متیدی نه مشکلی نیست اصلا نه نه پدرش نومته اصلا نومه پدرش نومه من گفتم زیاد باش سلنجار مره زیاد باش حرف نزن خوش آرومی اجازه کار برم میگه سیتی رسه کار زشته هم سایه لیره نه بیزا استاد میری کار چه و میگم محمد چه دیام اصلا من نیترم همزه نیترم هم دونا مادرم خوب نیست با اون جایان همه شدیام من اصلا خیلی نیترم اعصابم خورده بود طاقتی چیله دنرام همزه بیا بشی تصمیم تپجر برای خیلی سکت نمیتونم این همه هزینه چیه رو بتونم برم من نیخوام تو خرج دون بگی از این ببرم نیخوام هرچی دول مورد خاص نیخوام تو سیش بسید هیچی هم نراش هیچی نیخوام من میتونم تا تو چه لباسی چه داخلی لباس لیاری مردمی به من میردارم سی دخترم ولی نیلم ده خرجی دور مداری میرم کاری کنم به یه شرط تیتی آسان تو بیلی خون برن کار که نه حاملت مادرت بوی منت برادرت بوی منت یه چیزی سرم بوی همش به خاطر زینب چطوری کنم با ما زینب من چرا خرجش هایی بود زینب من زینب برمت بدلش الان چند وقت ایرو من هستن ای دیدنی من سلام دخترش ما چه گفتیم نیو خوش نومد خب وقتی میتره به تا زرد کنه اینطوری چه من زینب با افتای خوش بچی چه مثلا یه اجلی منم سر زندگی تش بیو ای وقت ناراحت نکن بیو او دوشون یه چوی که خیلی طرف رو داری سامو
دیده پوش خمی تمام بیارم این کاشلی زینب برمی حرف نمیزنم همزه زینب میگم چه ناراحت نکن ناراحت نکن عزیزم زینب به زوجه و بیره عقله این فهمی زوجه و بید میخوام درست زینب حرف نکنی. نمیزنم تخت ناراحت نکن زینب بالاخره خرج داره سام بندش خابره زای خابره میترم اون چطوری مادر کنه بالای هر چیزی اگه پسر مثل تو برای کار کنیم برای تو دختره چند سفر که مادر اون دار درست مادر می احترامش واضح بده نه هرچی بخوای ایتون زندگی بخوای من قول بیننده اون آنجا اصلا زیلوشو جریان نکنم زیلو دوربین جریان نکنم ولی تو نه جایی نکن به خاطر حرف مادرت به خاطر این صحبت مادرت اصلا آنم دلش ریش کرد مردی میرن یه بچه آن زفتی که دستی خوشو لا زینب خودت بچه منه خیلی بی خیال بی زیاد خود ناراحت نکن بحث خون درست خیلی ما حقیقتش یه جا کار چون خودم پیش در کارم اگه بکنیم مثاله نیره کار کنیم که دیگه حیثه بینی رن لا اینو بی برن تسماون تی دکتر دیگه به بچه خواهد بچه ریم شاید بیاد خودت دار من دکتری نظر دکتر چنه چه بچه چه همه چی دست خدایی بالاخره یه خدا بخواب بمویدمون نه هم دستش ما یه اقدامی کنیم در حد توانمون میریم یه دوا دکتری کنیم امید به خدا خطر ناراحت نکن عزیزم یه چایی وجوش چه وقتا بخیر یه استاد همزه خیلی ناراحتی مادرت اصلا یه تومتری رو میزنه ما همه چینه دیام ویدیو من حتی یه مات یعنی بزن به دست من زنی نیستم که پرتوقع بویم زنی نیستم که بخوام اون لباس کنم زنی نیستم که بخوام یه توقعی سختی داشته بویم همین چیز زندگی مو عادی یا میچیه بخیر نمیری داشته بویم یه سختی بالا سرم بویم کافیه ولی مادر تی طوری قبولش نی خطر ناراحت نکن ولی آیه پا ولی اوضوع شما را من گفت میطوری افسرده بویم همزه دوست داریم افسرده ای منو ببینی مادر تو بخوای توی بانده رفتار کنی من اصلا آنم چقدر چرا آنم تا داشته بیم آخرش به افسرده ای چیز مریض خوشامندی و زیاد هر کاش بزنیم باش که انجا داریم فشار داره چربی داره همه چیز بالای خوش نیست همزه مادر تو اگه همسایه پسرلم دخترلم من بگم چه حرفی که نگوشش جلو زینب خیلی بسته نچردیم نه خدایا شد زینب مدرسه بید زینب رو بیم
نداشت سعیدی دیوار چی کنه چه دا خراب بشه دیوار کن خرابش نو رسی بای دست ارتفاع درده به خدا شاید تا صبح دست من قلبه دردومه بیا مجبور بیرون شو چردومه خواسته کارجری بجه بیا دست نزش کلیبی دیگه سیمانزانی همزه عمرنه بالا به کوچه نه برای استاد خوش بیا نه ده استاد دیگه مادرت وقتی ویکتوریاشه دستن نمه خوبه داره لا منونو ده زیادی اینی نراشتم دقیقا فقط تمی سوراخل شبیشون چیه وقتی ماری مشکی حشره ایتیه شد نیاد داخل چسبه باید بتراشیم چه دوغان برمی داشت تمیز شو هم چردم سیمان خوردازه بیشو هم تمیز شو چردم خوبه بید خدا الان خونه خورده روح پیدا شد خیلی خوب وقتی چه نه تو قول بده به ما قول ما بده مثلا مگ مانه ما بچه برانسه کن دل ما برانه دقیق خرزی دور ندارم همیون فقط نگاه خرزی خمه خرزی دور ندارم چه مادر تن نخواهیم مثلا یه چی کاری من زمانم باید کار کنم بخیره مسئولیتشان قبول کردم خب همه کار انجام مادرم بالاخره مثل خون نیستم من زچه مادر بیایی هم دست کنیم سیران چیه وقتی مو خدا نچرده یه چی به دستم برد بزنم استرش نه این کار اصلا نکن نیه بو بگوی وقتی آن صدزلی استبیه و حال خوش خبر نهاره مادر خونش مونده بسن من مادرت یه رو بوری بویه بعضی موقع قد خوبه بعضی موقع قد بده یه روزی که اورژانس اومد یه خرد کنه بتشیدی آقای بدوشتی یه دفعه ورق برگشت همینطور یا اعصاب روان که نه اینطور دست خوش میاد پوزه سنگ سیمان هم باید باسه کنیم حرفاتان اوه گفتمش زنگ استازه و هرکی لازم دوی بگید بسم الله با شما هم که به خدا من تلاش کنه چردم تا هرچی ترسم کار شده دست در نکنی که نمی دیوار خوش دیوار بیترسن کار دسته نفر انجام بگی توی میری سر یابر مدستی این برو سرات تا بیا نوشت تاباری مده نه این زانو بیشت تاباری مده شو سرد نبی شو خوبی شویه سردی سیمتم نگفتم خوری هم خدی دو شوی خاموش بی شلین چشی رو اردم و در گازه یه خورده چشوی پایلش گازی نه لازم نی لازم شکنم یا بیان اینه همین شومینه نه درسته خورده خیلی از این اشیاء ولی خب بعد جایی خدا کارش کنی یا استاد شده اون کار که تجربه نه پیله چی دیمیش خرابش کنیم برای اون کن چی درست های تاریخ خیلی اون والا
بهتره انسان گرم یه روز هم سر کاری دیگان بیام کپور بیم مثلا همون رسیه سال بارنده ای کم بی همه زا جرمی همین زا هم خیلی جرمه نسبت انسان هواش سرزو خیلی جرمی بود میره هم خوبی چیز سایه درخت است نعمت بزرگی با این طرف هم ما را داخل باغ کار کردم این مادر هر چی حرف نزنی بهتره یه مادری هم از این چیزی میگه 100 باره میگم درست هم نیه میتوی که پیچاره کنم ولی خب باید باش چنار دیگه میکنم یه خریدی هم یه باقی یه یه جایی چیزی آتیش تو بسون داخل زیاد گرمی بخواهی آشپزی کنی یه جایی که آتیش تحریدی هم تو میتونم درستش کنم چه از اینه استاد هم نید با همین خالیت که بود درست میکنم از شین دوریم سیمان هم مادر بخواه برتونه که نه همزه خرز اله چی کنیم اما هیچ خرزی مکنیم بهتره ول کن اصلا من مادرت هر پیستونه کاری مادر ناشه مادر بسارم تو الان چقدر هزینه هچه دیگه الان بریکاشی نه بریکار نیستی ولش کن کار ولی خب باید درستش کنیم یه باید تو بکنیم مادر زیاد همین پس ها بیاد توی بخیر نه من از خودش هر کاری فکر بکن مجر مادرت بخواهی طوری کنه سرزنش دون کنه سی زینب نیتون دورمه بکنه نیتون دورمه برمه یه دست یه آرم محتاب یه آرم که اصلا معلوم نیستی کنه یه دختر بچه مرد که گناهی کرده چون بخوام برمش دست بدهش بخواه بلاستش نخوام اکتران بادزون منه دورمه زفتی کنم همزه کاری به زینب ناش زینب دادگاه نامه قدیش دا بخاطر یه عمده بوش نومه یه با کار پرش نونیم چی کاری کنیم نیکنه ما گفتیم اگر بیایی رو بیا سر بزنی هیچ زینب و بوری و اینه ده نیست نامه دوری تا 18 سال همزه خمی رندم بزدستی رم یه جایی من کمه چه کنن سی هزینه نیخواهم مو چی کاره هم نه نیخواهم تو خرجی اگر تو شوهر مچه دیگه ها بزدستی چه خط پوشه شده الان تو شوهر دوری یا آقا شوهرت چه باشه ازدواج شدی و مجبور خرج تو کوه بیاری تو خودم یارم، مریضی خودم چه ندردی داری خدا بزرگ خودم این خرج زندگی خودم نیتری دلش بیله کنه بکنم فکر ناراحت نه این کار سیم کن ما برین تا دم بزدستی برندم این منیم کاری میکنن سیم قبول نیکنه بزدستی یا تو سرپرست نرشتی ها هر بگو خرجی دوره بری بگو مادرت دوست نراره باش حرف بزنی یه شرطی که تو طلاق بشو تماسی بیشتر منم 100 سال ای طوری بوی انزل برد میام ناراحت نبود من نه زنیان چه حق نشناس بویم من دیگه ای طوری بود بخواه مادرت بیایی طوری کنه منی دان زینب بالاخره بزرگی بویه فهمیده بویه ناراحتی بویه من داشتم ماشالله زینب فهمیده سیمی هم گفتم جلوش هر پیچی مزنی زینب ماشالله خیلی چیزشی بود حالا تو یه پرسی کن من ایو گو چیزا تک پوشش برمشانه چه قلب بتر خرز مدرسه شه این مداد کار کن این وسیله رنج تیشه بسونه یاد پیل چطابش هم چند روزه باید بری الان چند وقتی و میگو شو چی گوید دلو خمه تاتر هم نگو میگو ما در این مدرسه که باید پیل چطابه چه لازمه بیاری تو هزینه خواهی زینب اون مزینش مدرسهش درست بری پا نه باید زینب کنازه پوشش هم یه پیچی با حال بود قبولن نیکنه پیلانی دولت سواد نیوری قد رایارنی قد حرفی زنه التماسشو نیکنه لطاشو یافتم هر کاری بکنی دولم از سرش سی کار درد نیکنه نه تا تنهایی هزار تا مورد توری حس در فکر نیستن نه تا که تو اصلا خود سالی میبره کار کنه شوهر دوری شوهرت مجبور خرجیتونه تعنی کنه کار کوره هسته کار اصلا نیست من این نمیشه کام هیچ کاری نیست یعنی نه او هسته که آنم بخواید باقیه
چابک و دورولش کد یه هفته بزنید شما تا ما فعلا اینو درست کنی خیلی کنی الان ها؟ خیلی کنی ما یه چند تاشو باید داخل اندازه که اونم چند تا یه سنترس نخواه خوبه که بخواه بوریشو مخمینیش یه سنترس بخوان ولی تا اون جایی که مخمینیش چشم یه سنترس ها سوستاش بیاد کنه درست کنه که توی مثاله بینی رفت باید کارشو کنیم هم سیمانه هم چین هم اینو ایمان با اوخ نروریم این ماشین او بسی هم سایه خب من باید دیگه تانچی داشته بودم چه بترم او بیارم تو تانچ هم خیلی نیست یه درست که یه تانچ نیست یه چاقو بیا یه چیزی دایی نیست داره قاب روی همزه که تازه دنیا یه خورده طولی ششه یه مواظبش بود قشنگ خود برمش نگاه کورن حسیتیش زیاد امیدی اش نداشته بودیم امیدش مواظب شو بود با مادرم دیگران درست کنم اصلا خواهم یه تا نیمه اون موقع گفتم 4 تا جوجه بسونیم جاش دوری لاغن بس خرجی تو بشه بیانشون یه چیشه اون دو تا ده اونو بیا یه چی بیا سنگی من شده است؟ بیا تا بنا بیا بسم الله اندازه ها خیلی شاید ایره جیر کنی سیزه بیا تا بنام بیا تا آخر بعد یک بار برداریم باید بردارشون؟ یکی باید سیمای چی شانسه شو بیا خب بعد سیتی خیلی دارش سینیشو از او دروش تا مت که بیا تا مت کنم مت بزن مت کنه کنه مثل بیله میروی داخل ها دیدمش مت بزن چه من خیلی توی خود اینو
تا یه چیز تاریخی این چی یه دست یه 4-5 سانت یه کمی کمیا یا اینه؟ خیلی بردیش عقب. Står eller? ست آخر ها؟ خورده اینا قناس 84 تا یورو 80 تا طول نیست لای طرفش با حتما قشنگ پوشیده بگویم یعنی اویل استان خوش اومد واسه یه هم پوشیه بود یه چینه یه بره بوستری تا 4 سانت همینه و باید برای یه کارتی مدام برای یه تا فرمون شنسی ما ساختیم برای سه شوری بیم میخوام برای ساختنم؟ نه خونیم یه چنچه داخل هم باید داشتیم چند سنه این بود رسفا بودی؟ نه دوشو چی لباسه خالی کنم یه چنچه در پیش کناره ای بیرم فرمون بیا سر استیمانه بسامونی بالا خیلیش مستی خبا برای ایام اون نیست öyle zaramını başka yani öğni. Może późno nie, Hamza. فعلا با آشنا نبودی میشناسم حمله کنیسی حمله چومسی همین حالی بروکسن به دو جسم بالا باشی
هم یه گازی و جیرت میای گاز پنشوله جپو بویه بلند بویه خدا مرسی جیریا مرسی نکن tamam okunama güzel Hamza onu ben buraya böyle dahil. تاش داخل رو Aa. درست کنی بهتون دوباره Olma. بابا گفتی در استفاده نکنم سلام سلام زهر ما İnsan gibi de Fenerbahçe digi de İzmir'i Sofyası'mı döndü çıkarttı bir بزن بزن İnsan diyor burayı bir شدن کار کردن kar çekti. Kar çekti kapıda pil sana hala nam ve ciran ko. İsa pil de tadım esasen. Digo. سب کن مادر رو من آزاد Sen شدی çekin داری خزینه دور شدی نه ری حساب نگری. خونه آدمه ایسا کشت تا خونه کل آدمه. مگونده Sonra liste her sikini mahallin اصلا çekil زنده bizde شده خواهد نیکنم کش شد خود دنیا یوسف من آزاد شدی Azar şey Bırak olsun. arkana bir Sana ağrısı namı sana. ciran şüphil bin o brizde نه خوش مجبور برای کار کنه به جنوب سنه مچی Başka bir yerde. باید کار نیست. کنی Başka kar نیست. ها هستی چی کار نی چه رایوی ما نه رایوی. اصلا خود نکنم چهار رنگ کاجی یه یوته نام فاطمه خانم از یکی یعنی چی دیام بچینه دیام چه هشت چهری از چه Hamid tutun diye tahay her uzakin situ çatı çocuğun çay uzakin ayet اون زانی احترامت واجبه ها؟ مادری نه ای تو که Asali بیایی çatı çın. ای یه تو خوشی بینه یه خوشی بینه من روز آره کلاسی میرم به ارسیش نکن چه تیت نمیکنه بگم Bela سیسی 4 روز 5 روز اشتی Zeynep و دویش یه روز شب برم تابلو دعا استم. سند یوسف خوش کار کنه نه ماست نه مریضه نه هیچ رفت آمد بود یا رفت سند. همون تو که یا چه سند دو نام و حسابش خوش می کار کنه جو سند دیگه من ربطی نهار ما یه بخیسی نزیاد کنی خواهی نهارسی شاخ ملا زیاد چه چه دیدم زیاد از چه؟ زن خواب میاد دو چینارم. نه بس قصتون خردم. ما یه من ساله نیست این الا پیلین هم نامشه پیل نوشیخ نیست بیام. پیش نام تو والا نصفشون نامشه پیل دوری خرد زینب دوش کلی پیل دوری چای ساز. زینب دوری تا زینب. زینب وقتی چی تازه چی کلی؟ و چیه زینب دون ده دوات نیموه. دوات نیموه. سرپرستشون در ترافی تو باید به فرش خود بود به تسی خود اضاف کنی نه به تمرد مخد علی بشش ویرو. باشه من میرم دختر خدا بزرگ نه. خدا بزرگ خدا بخوابه ایدی صبح هر چه دور به اون رته به اون خوش. میاد تو. نه زینب اگر به تی اگر سرش دیو بود. زینب پیشت واسان. نیرته بود نه نه هیچ نیوری. ما گفتیم به اوش بیا بره به اوش خوش نوم هستن هرچه بود پدر شیخا زینب پیدا شیخان زینب هستن آقا میار یکی اصلا بدم میره نوم مثلا نزیده میرم چی پیدا شما یه سرش روزی نزی بیا یه بای پدر اصلا و جدی شارده پدرش معتادیه یه معتاد بیکاره کم زینب تا بالغ و بی از سن 18 سال خوش تصمیم میگیردن پیدا دادگاه از آنه صدا و ای برم مادر زینب به اون تحت کوشش منم اجازه تحت کوشش شدنش ده هر زبطه تونه نیکرون تحت کوشش نی که من مرد ده همه مشکلات زینبی ده همه مشکلات زینبی علاج یوم همه خستی که خرد ها؟ زینب یه بچه چه خرج داره یه دو لباس یه خیر ایدی حال میکنه به زینب
همون لباسل نه تنم خدا اصلا چی؟ علت اسم لباس همین لباس که مردم دانه ورده نه خدا قسم ما علت هستی یه این لباس بسون یه بیجه لباس تونسی زینه آقا ما 20 سنه ویستیم آی چه دمه ازاره چه دمه ایسا الان ازاره چه خواب 20 تا آزاره مثل کار زینب دارم هرچی دوری بیشتر هم زینب سند زاره چه دی سیچی زاره چه دی سیمه زاره چه دی پیل زمین و نصف دو اون تا موقع که من اصلا وسط زندان بیام من رفتم زندان اصلا دیوی مومی بعد خود کارا من زندان بیام اداره ای بیدن دید خانواده چه زنده اما خانواده ما در خانواده و دیوریش نره من همه را نه رفتی آزاد شدی بگو برای کار کنی بیا جیرو سنه ده رفتی ناره الان ماشیش خراب چه ذره همیده چرش کارشی چه خیال چه باید از قرار رادیات سما و بیگی پیل بره حساب هم نیروز وقتی نخوبه عقیدهش نخوبه خدا خود سونی الان بزنه همین بلاست شیره فرماشی البته همین خراب نه ماشی البته بخیر ولی وقتی نیتش خوب بویه خدا هم کمه چی کنه ولی وقتی نیتش چنه تو دیانش خوبه اینه نخوبه بله سرفه نیزن تو تامت بطنی تومت نی حقیقته سرکوزی آشکاری هرچی سرکو نی بالاخره خدا خوش ایو ببینه هست این چند وقت ماشین آرام به آتی رم اسمانی هم بی درد و سر ریز میمونه به اون داخل میکنم یه بنده خدایی این وسیله نوه مرغی سی موردم دیسی موردم میخوان زکی پشت درست رو موردم ریزم داخلی برم چی لید بار روزا بریزی چرا زمین نیست تلش نیست هرچی نیخوام زمین یه ساعت تا موقع دوزن جفو بوی شکشیم خطی خیلی هم خوب نه من مورد دوزه نمیخوام بومین دوزه بومین نه تقریبا مورد دوزه سی سنه خطا ناراحت مکم آره از ناراحت یه خودش بیو تو فاطمه سمیدن خوب نیست با قرآن فاطمه خوبی همون میره دوید نیچی بیاد جیرا تارتون سشه والا با قرآن هر چه دبی هر چه دبی هر تی رفتاری که تو دوری اصلا یه ثانیه یه نی آسان ایگو این کاری که تو باش انجامیدی یه رکاتی که تو انجامیدی در اصلا یا آنربی سیست تومت تو زمین تومت سیزه دیگوی استاد چه کاری میان نیچی من شهر در روستای ما کسی چی بیرش درینه باید استاد یه سیره داره فیلم زبطی که نگید کار جرد بزرد زن تر کار جرد بزرد مخواهش گفتم بیا گم میرم اسفان بیا این کاره سال بگونه زینه کرد خوش مرد جا بیره این اقل مزه مادر زشت سی تو زشت با خورم برای پیش هم سال دیگه زشتی سایه به خطی دروری والله هر خدمت ناسودان فرام ازم اصلا سق داره چی میرش درین راستا بجره خدا اینه درستی کنم نه پلیک اینه درستی کنی سیچن منه همین بیو راحت بیو تکنو زندگی راحت بیو منه دیره هزای زونی کنم زون نرم بیان تکنو زندگی کنم هر چی زون داری زنم حسام نیدی دزده سوال زینه یه تاکتو منه زد سا پیل چی نیمه پیل زور نیمه زمین اطلاقانی هم گفتم رفت تا پیجی اومیدمه نه چی پیل بمد بیه یوسف سند یوسف بیه یوسف محلمینی را جمعه آن میگوی زمین بار کسی پیچ آج بست گفتم بیوری هایسو درسش دارم خوش همه سینه دونه از دونه تلقایی خوش اومدی تا حالا خوش دونه چه کوچه خبری این فکر همه سر رب نه تیگو؟ فکر این کیلو موده چه ورده زیری من نیلو من این زمین پانی این خیلی بیارش برسه بیزهونه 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 تیله جو بوچه چیزی خیلی نه من بعضی گوشت قرمز گوشتی الان در اومد تیدی و دیم دوار چی خاله و من هیچی نیدی در سوا تیله تیدی ایگو سوا تیله تیدی
هر چه بود کاری که رسی خونه هاره همه من خواهده من تیگان بیو تیگان نه بیو من حق خبر تو خود راحت تو دیگه که اضافتر بوی ایسفیلی و من سیکه سنه نیرگیوش استریا تو تی؟ مجبور فساتی چه بیتا سلینا بود رزه دو کرد چه فساتی سه چه اصلا مش کار رفت کرد من اشتباه که رفت یوری چه بیچو مثلا چه ناجیو یو هست بدبختیه الان اون صاحب سنه صاحب چه بدبختی رشی که هاته که پیل دو خبرات کنه جیرا سنه مردم تو باش بگو دستورت میخواد دستورت میخواد بود باید بگو تا بنده یا من نگو مادر مادر ها هیچ که بخین کار ملکی همه از دستورت نمی بلو که خیلی کار ملکی شو بی کارتا کنی خپیر دستا ما بیان کار کن حساب چند تبا ایسی ما ایسی بی احترامی کنی بی احترامی حتی ده ظلم نجریدی سر لای آمزیر خیون به پیل نصف پیل جخت میخوام بیام انا بگم خود زمین یه جای روی بفروشه ماشی بسون آمد یا که چه بدرده مردم یا دستم یتیم ما تو ای توب ایگان یا باده دایده که چه مردم یه کنم چی گوزه من بعد چی تونه ساختم سلام خلوت رو بخوام را که چه مردم کنم این مؤسسه لباسی رو بیام برانسی مردم اشاره برای دست پاکی ماشی چی خواهم بسونم خوره پیل بهمون مزه خوبه تو زمین دوری مش دوری مش داره همه شبه هم بیمه تو تا چه احترامی بوینا وقت زیده چای دوری حالا تیگم هر مشکلی هر مشکلی دوری به بامون پیل مبدو مشکلی دوری به بامون چای دوری مشکلی بامون مپسه اصلا نیله چه تو تلمون نبید کاری اینا من داشته بوینه نه شما نیمه یه پیش زمین تلکاری تلویزیون رو گفتم کم کن بقیهش یه تلویزیون یا زمینه بود نه نه هر چی بود جا به آقا تلویزیون رو گفتم پیش زمین تکلین الان تو آمار و بی زینب و گفتن سه و تلویزیون تا تلویزیون تا اینو ما تو خب بیا من چند دیگه نیستم یه جواب پسی ایدیم خاصی ما الان پیلازون دارم میخوام برای سنه و این نام اجرا کنم پیل نیمه چی برای جی یوسه من پیل بیم جیو یوسه سنه آزاد کنی وقتی ما یوسف زندان نه آسرافتی رای آزاد شی کنی یوسف چه چی ما برای داری دستبان تجربه هایی بده همون هایی مونه و هایی چی داو تخت اختیار تو تا جایی بی تو را بودی سنه دستور ایست قربه مرز رضا موش نیو یوسف خوش نونه ایسی کنه چوی بخیر لبت خوش کوی من چوی چه نمیخوام چوی بخیر برای بیل تا کار میکنیم ما الان تا کار بیل تا کار این تیگه بری تو بینی حیات کده یه زخان در 20 ساله اینو من نیدم اصلا نیچه زمین نیزم این خدا اون بحثه چه سواب داره سواب سواب در زمین بخریم همه تمرینی محل امنینی هر چیه زنی چه اون میره نویل چی اومد تصاب تو بیره که همون چی میگه هر چیه بگو دست سویسی مدار که همه چه سوا داشته بود ها؟ خدایا چه باز شد همزه دیرو شما ملاد سفته بودی مادر همزه دیرو ملاد سفته خب بودی از بگو دستم که خرز تو دو پیگی من چی سایت همزه باید پیل دوری بره اسمش را نمیام یه پیلی هم بدم تو باشی گفت اصلا میری هم میخوام تلاق کنیم تا برم تلاق میریم تا برم اصلا میخوام دیر باسم نه گو خیزیم نه دور میدی مادر تیره تو تیره برای سر تاسون برای سر نی تری تیره و تکون بخریم بیا سر مادر یه خورده مریتونه من آپارتمانتی ایسته چه در میخره زمین ایسته در فراییم یعنی که مش بینند یلی ایگو برای مادر بیشتر ما کامون انجام بید انتخاب مکبه شاید یه روز ایگو یه 10 باریام ایگو پیل بنا و این سنه آزاد پیل نهارم خیلی نهارم بسیار این ساختمون تکمیل کنام خیلی الان خرز داره نهار من خرز الان او آرام چه سنه صدایونه که هی اون نمیکنه پیل خوش من آزادش که بره کار الان گازی خام یخچالی خام داخل همون شیرالات اینه خواه خیلی پیشون نه آره چه تا میخوای بری سی دوارش و من هی داریم صحابه زنمه شریک زندگی باید
این باید ندوست ندم مادر خب باشه یا مادر بود که خود بسه داشته بوسی خواه خدایا بخوابی بخوابه والا بهتر مای شاید کار در رزق روزی زینب بوی مادر بزرگ ایگو رزق روزی زینب ها یا خدا تونستی زینب ایگو سوچه تی باش واسه تا رزق روزی بیام مادر تی باش واسه تا رزق روزی بیام مادر برای سرا دام تشکی مادر باید علم کامون انجام بید از راشی ماده شکلی خوابش بگه کامل رزق روزی بهتر کامون انجام بید رزق روزی اگر داشتم تی باش واسه تا رزق روزی سیش بیام بیا برای سرا مادر هی چند نگام ایگو زنده میره خراب مکن بیتا فاطمه بردارلی بردارلی حالا با خونای فاطمه چی یمه سختی رو تعمیلی کنه از سختی فاطمه فاطمه که بسه نیکری بسه دامیاموسی بچه دست خدای چیه چنه دست خدای بچه دارو بیان رو بید ایگو ای برمش دکتر داره پده همیشه چه؟ ده ساله بیده کورو نه دینه رو بید ها نه دینه. سینه آره فاطمه یا سنین نلانه تا 50 ساله او بچه داره زنی چه اجرچه بخواست بسه بکرده همون یا مادم ها بسه چه دست هم کن برای سرمایه کار انجام بید درستی برمشی ولد نیکنه ولد بکنم نیکنم تا پیلی سنه زون نکنین همین هر داچه بره یا زنده زلیچی نتیگو؟ نزن بزنی من لیش نکنه خواستم من باقی برم من باقی هر برم داره دبره نمیم من خب پیلیز این همه خرجی که اون پیش رام کنم مردم خرج کن خود خرج بچه تو نامه را دارم امضا کردی نامه داره ازا چه نام که پیل نصف زمین نبید نه همین سنه دید همین سنه دارم برای پیدا ندار تا وقت یکی را رای کنم از صاحب هرکی رو بیه این ماده تو بخیر خوبه بود نیا بوده کاره ناره نباید سر بل کن بل میره برم زا برم این دنیا زا نیست سیما یا یه خلو گام پاس بیا چند سنه بیا چند سنه؟ تا دسته فرمون بیا بس شو بس شو نه بیا تمام شد؟ یه بیده بیا بسه؟ بسه؟
بیشتر بشی رو تا این دو دست داشت درست با اکرام اشتاید اکرام بله استادن چونه همین کار باشی ها؟ استادن چونه همین کار باشی هرچی خود کنی خود انجام بده چه نخواهد یه هزینه اضافه بری بالاش هم در یه وسیله چیزی کسی بینی جا داره بس ها Ne döşene var. Çembi. Yüzüymüş. Ne kadar güzel değil. میترسم می کار کنم تو میبری؟ میترسته همه کارش خود چه کارم کاری نه استایی دستا برش بیاره هستی و هستی رو باید برش بزنم باید برش بزن کاری چه دست ممتاره انجام خوبه خود پیش رو باید تشبه باشه دستگاهش بیار یاره خوش دستگاهش ناشو باش ما توی رامونه یا صوبی ها نیخی؟ خیلی؟ ها تمام چردی نخواهی نیاری؟ نه دیدی تو نگام تشهر کنه اون زوزه بی چی سی داشت زینب بنده نمی چومه تامی خوری کاشیل پاک کنه اون داخل همون رو اجازی با تیر دوستشون تفریه نهاری دوست من تشکر کنم چرا بناسید؟ باش
کردی؟ من پاک کردم. بله خیلی. باقی وان هر روز وان تو اینی بیادر جری خیلی برزد زینب اومد؟ ماهر شما بند؟ ها صرفانه بیا من کتاب بیام صرفانه بیا یه پیاز هم بیا تا بیام زینب سلام خسته نبوی عزیزم لباس تو اسکنی؟ ها؟ الان کباب درست شدن سیدی برام میو کباب شدمه ولات مرة عزيزم مرغي ولی مرغش ولات نشناسمو میزنمو برا ما بیام برا مو مرا ماما چی زنم؟ ها؟ تو نشناسمو عزیزم لا قریبه کنی غازم بو می‌آورد. نه قشنگه بله. سمیاش نبیش طبره نبیجه نه بابنه داخل پایین بیارم آن برا. می‌برد تو شهر. برا. اومد. برا خو برا اینو نوردم برا مو من غازه. زینب برا خو چرا شدی؟ ایگون چه باب درست شدم؟ دینا؟ ها خدایی تی نبید تو باب درستم بلند نمام Jag får få väg. Saffamon och där smällos sedan. وقتی حواسه درست کردی. Ja, är det klart med det? غازه چیزی؟ ها لولی. فرما خواهی پراتور فرما بیرون یالش. مامان پرداخت چند لیری بیدی تو بیشتر آبیده. بیشترین ها میکش نمی. خواهی پراتور بفرما نه گستنی گستنی چه دواسته ترز نچردی؟ لا دب را جمعش احمدی؟ بیستیتش کن جمعه. احمدی Mustafa sana senin bildiğin gibi. زنی نو. آقای سبو آرمان زنی. میزنم ماما تو گفتی زنی نو. میزنم